سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خوب و خوشی داشته باشید. امروز میخوام درباره یه ماده خوراکی فوق‌العاده خوشمزه‌ای صحبت بکنم که همه عاشقشیم، یعنی هیچ کس نمیتونیم پیدا بکنیم که خوشش نیاد از این ماده خوراکی که پر از مواد مغذی و مواد معدنی برای سلامتیه و همینطور کاربرد فوق‌العاده‌ای برای جوانسازی و جلوگیری از پیری زودرس داره. امروز میخوام درباره 10 تا فایده و 5 تا ضررش بگم و همینطور یه ماسک فوق‌العاده عالی برای جوانسازی و پاکسازی صورت میخوام بگم که تو کشورهای آسیای شرقی کاربرد خیلی خوبی داره و خیلی ازش استفاده میکنن. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. این خوراکی خوشمزه شکلات تلخ یا همون دارک چاکلته که در سالهای اخیر طرفداران بسیار زیادی پیدا کرده، مخصوصا در بین افراد رژیمی و دایت، که شکلاتیه که میزان کاکائو اضافه شده به اون بسته به میزان ماده خشکش تا 75% و میزان شکرش بسیار کمه. این شکلات تلخ یا دارک چاکلت از 70% شروع میشه تا 100%، که 99% و 100%ش خب خیلی کم هست تو بازار، ولی هستش. یعنی 99% و 100%ش که فوق‌العاده تلخه، نمیشه خورد. من خودم خوردم، ولی واقعا باید وقتی میخوری حتما پشت بندش چایی بخوری، برای اینکه خیلی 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 زیاد تلخه. میزان کالریش بسته به تلخیش فرق میکنه، ولی هرچی تلختر تاثیرگذاریش برای سلامتی بیشتر. مثلا 30 گرم شکلات 85% 168 کالری داره. طعم خشک و نیمه شیرین داره به خاطر اینکه شیر توش نداره. پر از آنتی اکسیدانه و با کره کاکائو درست میشه. یعنی اگر شما میخواید کاکائو تلخ بخرید، حتما تو ترکیباتش دقت بکنید که نوشته باشه کره کاکائو. اگر نوشته باشه کره جایگزین کاکائو یا کره، اون مناسب نیست. حتما کره کاکائو باید قید شده باشه توی ترکیباتش. همونطور که گفتم پر از آنتی اکسیدان، پر از مواد معدنی شامل پتاسیم، مگنیزیم، کلسیم، منگنز، آهن، روی، ویتامین B12، ویتامین A، ویتامین K، سلنیوم و خیلی مواد دیگه‌ای که اینجا براتون نوشتم. اگر ویدئوی قبل از این ویدئو که درباره ویتامین ها و مواد معدنی هست رو دیده باشید، مواد معدنی که ضروریه برای خانم ها و آقایان در هر سنی رو توضیح دادم که یکی از اون موادی که میتونه اکثر اون ویتامین ها و مواد معدنی رو برای بدن شما تأمین بکنه همین کاکائو تلخه. حالا بیشتر براتون توضیح میدم تا اطلاعات بیشتری رو به دست بیاریم. این شکلات دارای بیشترین مقدار فلوونوئیدها و پلیفنول ها، حتی بیشتر از چای سبز، به از بین بردن رادیکال های آزاد در بدن کمک میکنه و مواد سمی زیست محیطی رو از بدن خارج میکنه. خب حالا بریم سراغ خواص و فواید فوق‌العاده‌ای که این دارک چاکلت میتونه برای سلامتی و حتی برای جوانسازی پوست ما داشته باشه. یکی از اونها تأثیر بر عملکرد بهتر و افزایش انرژی. به دلیل مواد معدنی مانند پتاسیم، مگنیزیم، روی و خواص آنتی اکسیدانی فوق‌العاده زیادی که داره، که گفتم حتی از چای سبزم بیشتره، باعث میشه که افت انرژی در طول روز و در طول ورزش کاهش پیدا بکنه. یعنی عملکرد فعالیت بدن ما رو در طول روز بیشتر میکنه و انرژی بدن ما رو افزایش میده. باعث افزایش متابولیسم بدن میشه، سوخت و ساز بدن رو به دلیل دریافت اسیدهای چرب افزایش میده. باعث سوزاندن چربی‌های اضافی میشه، یعنی چربی سوزی میکنه، التهابات بدن رو کاهش میده و به هضم و جذب غذا کمک خیلی زیادی میکنه. باعث لاغری و کنترل اشتها میشه، جلوی پرخوری رو میگیره، باعث ترشح هورمون سیری در مغز میشه و مقاومت بدن برای خوردن مواد قندی و کربوهیدرات رو به درصد زیادی کاهش میده. باعث کاهش استرس میشه، چون یکی از عواملی که
جلوگیری میکنه از لاغری و کاهش وزن استرس باعث ترشح اسید معده و ایجاد پرخوری در ما میشه، ولی خوردن شکلات تلخ از استرس و پرخوری ناشی از اون به طور قابل ملاحظه‌ای کم میکنه. هرچند خوردن شکلات تلخ کار هر کسی نیست و واقعا یه اراده خیلی قوی میخواد. باعث احساس شادی و بهبود خلق و خو میشه به خاطر اینکه سطح سروتونین و ترشح هورمون شادی رو افزایش میده. به همین دلیل باعث ایجاد رضایت و احساس خوب و شادی در ما میشه. به متعادل سازی سطح انسولین کمک میکنه به خاطر ترکیبات فلاوونوئیدهایی که داخلش داره. به کاهش مقاومت انسولین کمک میکنه و به خاطر چربی‌های مفیدی که داخلش داره به کاهش قند خون و بهبود حساسیت انسولین در افراد کمک میکنه. به خاطر همین پیشگیری میکنه از دیابت و کمک میکنه به کند کردن دیابت در افراد دیابتی. یه فایده مهم دیگه ای که خوردن دارک چاکلت داره اینه که به افزایش سلامت مغز، حافظه و پیشگیری از آلزایمر و فراموشی کمک میکنه و همینطور جلوگیری میکنه از سکته مغزی و تا 80% توانایی انطباق برای آموزش و یادگیری مهارت‌های جدید رو بالا میبره. باعث حفظ سلامتی قلب و عروق خونی میشه. تحقیقات نشون داده که خوردن شکلات تلخ فشار خون رو پایین میاره و باعث بهبود عملکرد قلب میشه. LDL خون رو 10 تا 12% کاهش میده و پیشگیری میکنه از احتمال سکته قلبی. اون هم به این دلیله که چون دارک چاکلت دارای پلیفنول های زیادی هستش، یعنی آنتی اکسیدان های بسیار قوی داخلش داره، باعث از بین بردن رادیکال های آزاد موجود در جریان خون شده و از بیماری های قلبی و تصلب شرایین جلوگیری میکنه. حالا میرسیم به یکی از فایده های فوق العاده عالی که به درد همه ما، مخصوصا ما خانم ها میخوره. اینه که به بهبود سلامت پوست خیلی کمک میکنه به خاطر آنتی اکسیدان قوی که داخلش داره. در مقابله با اکسیداتیو و پیری زودرس کمک خیلی زیادی میکنه و جلوگیری میکنه از سرطان پوست. یه ماسک فوق‌العاده‌ای که تو کشورهای آسیای شرقی تو این سالهای اخیر مخصوصا خیلی ازش استفاده میکنن، ماسک کاکائو و هایدروساله. این ماسک کاکائو اینجوریه که طرفداران خیلی زیادی پیدا کرده که این ماسک برای پاکسازی پوست صورت و برای جوانسازی خیلی استفاده میشه. حالا نمیدونم تو کشورهای دیگه چقدر این استفاده میشه، ولی تو کشورهای آسیای شرقی تو این چند سال اخیر خیلی زیاد شده. ماسکش هم اینجوریه که شما پودر کاکائو، البته پودر کاکائو که مخصوص صورت باشه ها، نه هر پودر کاکائو که مخصوص خوردن و اینها باشه، نه، چون اونایی که مخصوص خوردنه یه مواد دیگه‌ای داخلش اضافه شده که به درد درست کردن ماسک نمیخوره. حتما باید پودر کاکائویی باشه که مخصوص صورته. یه مقدار از این پودر کاکائو رو با هایدروسول یا همون روغن گیاهان تقطیر شده، مثلا روغن گل رز یا روغن گل‌های دیگه، گیاهان دیگه، که اون هم باز باید مخصوص صورت باشه، نه هر روغنی که به بدن و اینا میمالید، نه، روغنی که مخصوص صورت باشه. روغن‌های تقطیر شده گل‌ها و گیاهان رو یه مقدار اینها رو با هم قاطی می‌کنید، به صورت یه ماسک در میارید. بعد اون ماسک رو با قلمو روی صورت میمالید، همینطور که اینجا الان دارید میبینید توی این تصویر. اون ماسک رو با قلمو روی صورت میمالید و اجازه میدید اونقدر بمونه تا خشک بشه. وقتی که خشک بشه، حدود مثلا ممکنه 20 دقیقه تا نیم ساعت طول بکشه. بعد این رو به صورت خیلی آروم از قسمت پایین صورت شروع میکنید آروم آروم برداشتن و این باعث میشه که تمام اون موادی که داخل منافذ پوست هست همه اونا رو میکشه بیرون. خیلی صورت رو تمیز میکنه، پاکسازی میکنه، پوست رو شفاف میکنه و خیلی جوانسازی میکنه روی پوست صورت، البته اگر به مرور و مدام استفاده بشه. ولی حواستون باشه که اول روی پوست دستتون امتحان بکنید که آلرژی نداشته باشید به کاکائو، چون بعضی آلرژی دارن به کاکائو به خاطر کافئینی که داخلش داره. آلرژی نداشته باشید و اگر دیدید
آلرژی ندارید بعداً روی پوست صورتتون امتحان کنید. ولی این ماسک خیلی خوبیه که توی تمام این سالن‌های زیبایی و اینا که میری برای پاکسازی پوست ازش استفاده میکنن. مصرف منظمش باعث کاهش بیماری‌های کبد میشه، باعث کاهش سرطان و خطر ابتلا به بیماری‌های مزمن میشه و به دلیل منیزیم داخلش باعث تقویت روحیه میشه و پیشگیری میکنه از افسردگی. حتی کسانی که افسردگی دارن هم با خوردن این شکلات تلخ باعث میشه افسردگیشون روز به روز کمتر بشه، به خاطر اون احساس رضایت و احساس شادی که درشون ایجاد میکنه. حالا میریم سراغ عوارض دارک چاکلت یا همون کاکائو تلخ. هرچند فواید بسیار زیادی داره برای سلامتی که پزشکان و متخصصان تغذیه همه توصیه میکنن خوردنش رو، ولی خب یه مقدار کمی عوارض هم داره که حتما به اینها هم دقت بکنید که انجامش ندید. یکی از اون عوارضش اینه که به خاطر کالری که این شکلات تلخ داره که همون اول فایل براتون توضیح دادم، اگر به مقدار زیاد و نامتعادل خورده بشه، بدن به جای چربی سوزی به سمت ذخیره اون گرایش پیدا میکنه و عامل چاقی میشه. پس حتما باید به مقدار کم خورده بشه. اگر در شب و بعد از شام خورده بشه، به دلیل کافئینی که داخلش داره باعث ترشح هورمون شادی در مغز میشه و جلوی به خواب رفتن رو میگیره، یعنی بیخوابی ایجاد میکنه و اونهایی که حساسیت به کافئین دارن حتما باید با دقت بیشتری مصرف کنن و شبها بعد از شام استفاده نکنن، در طول روز استفاده بشه. برای کسانی که فشار خون، قند خون و دیابت دارن، کاکائو زیر 85% مناسب نیست چون باعث انسولین اسپایک میشه. حتما باید کاکائو بالای 85% باشه و هرچی تلختر باشه مناسبتر و بهتره. اگر به مقدار زیاد و نامتعادل خورده بشه باعث ایجاد اضطراب میشه و متخصصین توصیه میکنن که هفته‌ای 3 بار و هر بار 1 تا 2 تکه که خود کاکائو تقریبا مشخص شده است بعد از وعده نهار خورده بشه. یعنی صبح خورده نشه چون باعث انسولین اسپایک میشه و شبها هم خورده نشه چون باعث بیخوابی میشه و بهترین زمان خوردنش بعد از وعده نهار هستش، اونم 1 تا 2 تکه. افرادی که مبتلا به آلرژی های غذایی هستن، بدنشون کهیر میزنه، زمینه تبخال زدن دارن، زخم معده و یا رفلاکس معده دارن یا سیروز کبدی دارن، اینها ممکنه مشکلاتشون بیشتر بشه. پس حتما با تجویز پزشک مصرف بکنن تا سلامتیشون بیشتر بشه و مشکلاتی براشون ایجاد نشه. حالا فهمیدیم که چقدر این کاکائو تلخ که هرچی تلختر باشه چقدر برای سلامتی ما مناسب تره، چقدر برای جوانسازی و پیشگیری از پیری زودرس مهمه و ماسک صورتی هم که براتون یاد دادم رو حتما انجام بدید. خیلی مفیده، خیلی تاثیرگذاره، ولی همونطور که گفتم اول روی پوست دستتون امتحان کنید و برای خوردنش هم حتما دقت بکنید. هفته‌ای 3 بار بعد از وعده نهار و به اندازه 1 تا 2 تیکه باشه. امیدوارم این فایل هم براتون مفید باشه، ازش استفاده بکنید و همیشه سالم و سلامت و تندرست باشید. خدا نگهدار، روز و شب خوش.